بزرگان بسیار بالخصوص متشکرم از ارگنایزری از تورنمنت آقای حاجی خان صاحب و سر محمدی صاحب که امروز اینا بر موقعت ما شما در خدمت شما آمدم. برادرم بسیار خوشحال شدم که از این تورنمنت را دیده. من علی آقای دلنواز را گفتم که این تورنمنت این بازی فقط بازی ازرا نمانده، فقط در منطقه ازرا نمانده، استه استه انشالله پیشرفت کده رهی. من صبح خو از کوشش های ارگنایزینگ کمیتی از اینجا این باقاعده ریکاگنایز شده، معلوم شده که سنگیرک هم یک بازی او تورنمنت هایشی مشنه فهمیدی؟ اینمی رقم ما آقای دلنواز را گفتم که اگر اینمی رقم گیم ما دا چیزم دیدم در نروژ همی در بازی مو شد. بس امروز که بازی های تیما را دیدم ما بسیار خوشحال شدم. ما همیشه وقت آقای حاجی صاحب را برادران معلوم است که کدی هر قسم بازی یگو تعلیمی چیز باشه ما همیشه وقت کمک کدوم کمک کنم. علی ما صاحب را و برادران را اینمی یقینی منم که هر قسم کمک جانی مالی اخلاقی او چیز دکار بود ما در خدمت هستم. بس ما در رابطه هستم که دستم انشالله بینگرنی صرف حاجی رحمانی که ما دیدم دیگه کس پیش میزد ریورس میزد. حاجی چرا ادھر بکدی؟ بسیار تشکر از تمام برادران. ما متشکرم و سلام. سر پیش چکو دید برادران، چکو دید. خود هر کس کار مونه اگر میشنه مردم یک خوشحالی بلده مردم جور مونه یک ساتیری جور مونه بلکه یک ساتیری در حقیقت نیه ظاهرا او کسا کی بازی نکده منه سنگرا کو د خیال چما یکو خالی ساده گیم است لیکن یہ بهترین اسپورتس است بلده صحت انسان اور بلده هر عمر ایناله دیگه بازیار مو د جوانا میتنه لیکن د ایج کی بال مورا بازال فوتبال نه میتنه لیکن د منه ازی گیم د منه ازی سنگرا د هر عمر میتنه بازی کنه. لہذا یہ بہترین اسپورٹس ہے حتیٰ اگر اگو کس میات مسائل منا ان لحاظ سائیکولوجی و گنا مو ٹینشن شکم مش صبر کسان اس کی خورد نہ خورد کافی کسا حتیٰ مو کسا ایک شوگر درا بلدی جناب بسیار خوب است چونکہ انجی مایا مساچ تیر مش یک کی مرضی انسان زیاد مش د منی شوگر امی ایک ٹینشن کے وقت کی مونی تو مرضی تو زیاد مش یقینا انج کی مئی سات تو تیر مش یہ خوشحالی رہ کی اج خان جور من بلدی شمو و شمو مئی انج سات شم تیر مش اگر خوب چکو نہ مزنی د نظر نا انصافی منی د خوب چکو. جناب هادی عسکری نمائندگی پیپلز پارٹی یک سیاسی کارکن است از گنا گزارش مونم که در میدان امدا میدل تقسیم کنه بلده کھلاڑیا چکو دید بلده هادی عسکری صاحب چکو دید از جنایت صاحب گزارش میشه که امدا میدل خورا از پیش مهمان بگیرن. حاجی عنایت سینیر و از جنابی آقای نظری گزارش مشکی به میدل کو بگیرن. چکو دے بلده آقای نظری. از آقای حسینی گزارش مشکم ده میدل خوب بگیرن. چکو دید بلده آقای حسینی یک بسیار خوب اندازی بازی داره وقت سنگ میزنه بسیار امیر قند میدان کتاب مشه مثل یک شیر دیگه است ماشاءالله چکو دی. آقای لطیف از لطیف گزارش میشه که بسیار خوب کلاڑی است و بسیار بهترین اخلاق دارن و بسیار بهترین بازیگر است از گناه گزارش میشه که به میدل خوب بگیره. چکو دید بلدشی نو لطیف نفر شکر
از آقای حیدری گزارش میشه که در میدان بیان یک بهترین بازیگر هستند. چکو دید بده آقای حیدری. از آقای حاجی محمدی گزارش میشه که باید گراوند میدل خوب بگیرن. چکو دید بده آقای محمدی. از جناب حاجی قربان گزارش میشه که امداد گراوند مو میدل خوب بگیرن. چکو دید بده حاجی قربان. چکو دید برادر. و از جناب سلحشور گزارش میشه که باید اینم خوب بگیرن. آقای سلحشور. رضا نظری صاحب از گناه گزارش میشه که باید اینام خوب بگیرن. چکو دید بلدهی آقای نظری. از قرقچی جناب ینوس از آقای حیدری. آقای حیدری قرقچی گزارش میشه تمام جنجال برای قرقچی. چکو دید همه چیزی برداشت منا. چکو دید برای آقای حیدری. آقای ینوس از گزارش میشه که بسیار رفری بسیار کلان زمداری واقعا تمام جنجال در گردن ازنا. چکو دید برای شهر. تشکر از آقای هادی عسکری صاحب. جور باشه. از آقای نظری گزارش میشه که یک دفعه تشریف باید تقسیم انعامات کنه. آقای نظری صاحب. امو تیمی که ترد هم ده سوم هم ده از اونا گزارش میشه که بیان थर्ड वाला टीम چکو دید بلدیزنا چکو دید تشکر از آقای نظری. تشکر جور باشید. از آقای کربلایی مقدم گزارش میشه که امدا تقسیم انعامات کنه. چکو دید بلده کربلایی مقدم سیکنड پوزیشن والا بسیار خوب کمپیتیشن کرد بسیار خوب بازی کرد تیم آقای عیسی. از اونا گزارش میشه که باین ارچار شم باین چکو دید بلده فرست و سیکین قدر فرق نه ماشاءالله بهترین بازی کرد امروز بهترین کمپیتیشن کرد.
حالا اینج تو که تیم دوم از حاجی خان صاحب گزارش میشه که آقای هادی عسکری رو مو شرکت بگیریم. از طرف حاجی خان بده هادی عسکری چکو دید برادران. آقای هادی عسکری گوجای رهی بودن از این خاطر. مال از آقای ایزاق چنگیزی گزارش میشه که مدالای فست تیم را که فست هم ده امروز وینر شده مدالای از نار بیده چکو دید بلدیشی. ماشاءالله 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 ماشاءالله. خورده माशाल्लाह बेहतरीन बाजी का खाम खा बने बाजी वक्त आदम फशार आदम बाल मोरा गाय ब्लड सर्कुलेशन तेज मुशा उठे खाम खा माशाल्लाह बेहतरीन बाजी का था खूब बाजी का था بسیار دا خوب انداز بازی را اینا دا اختتام رساند. آقای جمعه اینجا اینا به نام قبلو مگه همین روز بسیار کمک کردن از بیننبری بچاو کردن یک دفعه چکو دید بلدشی. حالی از مهمان خصوصی امروز چیف گیست امروز جنابی نیزار صاحب گزارش میشه که هم ده تقسیم انعامات کنن. چکو دید بلده آقای نیزار صاحب. آقای نیزار صاحب عبدالرحیمی آقای محمدی حاجی عنایت زمزم حاجی عنایت حاجی عنایت زمزم پارک. اگر خوچنی اگو نمایندهشی از پولیس سفید اگر اینجا هستن اگونا تشریف بیره مو کس نام ده آقای نظری صاحب. آقای نظری صاحب از اونا گزارش میشه که باید شیلد خورا بگیرن. چکو دید بلده آقای نظری صاحب. از آقای کربلایی مقدم گزارش میشه که باید شیلد خورد بگیرن. چکو دید بلده کربلایی की बल्देजी टूर्नामेंट ताउन कदा हौसला अफजाई खिलाड़ियां कदन आगाई मुस्तफ़ा तैमूरी अगर एगो नुमाइंदेश इंज बाशा तम दुरुस्त है हाजी शेख हाजी शेख हाजी सखी साहब शाह हुसैन नुमाइंदे शमाल
नाही हो सही आहे दो नुमाइंदा बिल्कुल शुदा मेहताना एको सदर मेहताना दो नुमाइंदा दशता बाशा सीनियर नायब सदर सेकंड مثلا دوم नायब सदर मुशा आरदुशी मुशा आजी रहमान खुद को बाशू हिच जरूरत नहीं है आजी रहमान आजी नवरोज साहब आज गुनाह गुजारिश मुशा की बयान आगा यावरी آقای یاوری کجای بیاله हाजी इब्राहिम मोहम्मद अली हैदरी साहब نماینده‌ایم मोहम्मद ईसा گرفته نش از خود از خود نگرفت از محمد ईसा باید در نمایندگی برسون آقای علی مدد حسینی مرتضی یا بچه منجی हसन ठेकेदार साहब आगाई इसाक चंगेजी साहब हाजी खान साहब चक्को हाजी जवाद तशरीफ बहरा हाजी जवाद साहब अजवर शाह साहब बेताज बादशाह बुनियान गुजारी संगरक चको दे बलदेशी चको दे खब चको दे
माशाल्लाह माशाल्लाह زیاد خوشحال شدم ماشاءالله ریکارد هولدر یا زه دفعه وګټل شي از مهمان چیف گست نه شیلد از طرف حاجی خان بلدهی چیف گست امروز آقای نثار صاحب چکو دهید آقای نثار همیشه وقت چای سپورتس بوده چای ایژوکیشن تعلیمی اداره بوده همیشه وقت حوصله افزایی کردن همیشه وقت دوستا بوده آقای محمدی ما شیلد نمیخوایم یک فوتو میخوایم کمی طرف بین اون لایت بخی فوتو خرام آقای ینوس خرقچی از گناه گزارش میشه که پایا کب خوب بگیرن آقای حیدری خرقچی واقعا امی خرقچی پورا جنجال لگر رن زیار دویا و آجی هم از تمام کرده زیادتر امی اردو را حوصله افزاییش مونه دیگر یک دفعه یکو شیر لگو چیز میده اینا را بار بار چکو دید بلدی اردیشی و چکو دید بلدی آجی هم و تحفه اسپیشل کیش پرایز بلدی از اردو از طرفی آجی هستن باید این جنجالار تحمل کن اردو چکو دید دیگه این رقم کسی سه دفعه اینام بگیر آدم باید هم قدر جنجالم برداشت بیتنه دیگه او که برای قضیت برداشت نکنه خونه هموشه اید رقم آقای دلنواز باید میدل خوب بگیرن چکو دید بلدی آقای دلنواز همیشه وقت بوده قد سنگرک استیشن آقای ایسا نظری آقای ایسا و نظری اردوشی تشریف بیارن سر کمی طرف استاد چونین پلیز سر کمی طرف آجی کمی طرف یعنی لایت کسته خراب مونه اکثر سید جمعه آقا سینیر بازیگر هستن از نماینده پول سفید هستن از اونا گزارش میشه که باید مدال خوب بگیرن چکو دید بلده سید جمعه آقا بسر سینیر بازیگر کونه بازیگر زنده‌باد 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 یکیش پاک توایی نگفته थर्ड पोजीशन टीम की سوم کمی طرف पोजीशन استاد شد لایت خراب مونه از گناه گزارش میشه که باید کب پورا بگیرن چکو دید خوب چکو دید بلده سیکنड थर्ड पोजीशन والا بلده سوم पोजीशन زبردست
حاجی سر کمی طرف باید هرچی ما می طرف اینا پس کی